آمارد یا مارد نام یک دسته از مردمان ایرانی تبار باستانیه که به مردمان داهه، سکایی و پارسی پیوند داده شدند. هرودوت از قبیله مارد در کنار دایی‌ها، دروپیک‌ها و ساگارتی‌ها به عنوان پارس‌های کوچ‌نشین و بیابانگرد یاد کرد. پلیتیوس مورخ یونانی محل آماردها را قسمت شرقی مارگیانا شناسایی کرده. استرابون به این قوم در جنوب دریای کاسپیان اشاره نموده است. خوش اومدید به یکی دیگه از قسمت‌های مردمان ایرانی تبار. در این قسمت به تاریخ باشکوه آماردیان می‌پردازیم. به گزارش دانشنامه ایرانیکا، فرهاد یکم اشکانی با هدف گسترش کنترل اشکانیان بر البرز و گسترش جاده شرق به غرب ماد، سرزمین آمارد را فتح کرد. این موفقیت با الحاق قبلی هیرکانی به پادشاهی اشکانیان آماده شده بود. فرهاد اول اشکانی آماردی ها رو در خاراکس یا همون گرمسار امروزی در نزدیکی گذرگاه دروازه های کاسپیان که ماد را به پارت متصل میکنه ساکن کرد. احتمالاً فرضیه مهاجران تامین امنیت جاده بوده. به گفته ویلفرد مادولینگ، تپورها که در ابتدا در قسمت جنوب شرقی منطقه زندگی می‌کردند، در اوایل تحت تسلط هخامنشیان قرار گرفتند. آماردها توسط اسکندر مقدونی و بعداً توسط پارتیان شکست خوردند و در قرن دوم پیش از میلاد آنها در اطراف ری اسکان داده شدند. قلمرو سابق آمارتا توسط تپورها اشغال شده بود. بطلیموس در ناحیه شرق دیلم در دریای کاسپیان تنها از تپورها یاد میکنه. دیلم بخش کوهستانی گیلان بود. احتمال داره که گیلک‌ها از تبار آمارتها باشن. به گفته واسیلی بارتلت، تپورها در قسمت جنوب شرقی ولایت سکون داشتند و در قید اطاعت هخامنشیان در اومده بودند و آمارتها مغلوب اسکندر مقدونی و بعد مغلوب اشکانیان شدند و اشکانیان در قرن دوم قبل از میلاد آنها را در حوالی ری سکونت دادند و اراضی سابق آماردها را به تصرف تپورها درآوردند و بطلیموس در شرح دیلم یعنی قسمت شرقی گیلان در ساحل بحر خزر این موضوع را ذکر کرده. به گفته یحیی زوکا در کتاب کاروند کسروی، آماردیان یا ماردان در زمان لشکرکشی اسکندر مقدونی به ایران این تیره در مازندران زندگی می‌کردند و آنها هنگام هنوز تپوران به آنجا نیامده بودند، ولی سپس چنانچه که از گفته‌های استرابو پیداست در آذربایجان و ارمنستان و پارس و دیگر جاها پراکنده شدند. به گفته مشتبه مینوی، قوم آمارد و قوم تپوری در سرزمین مازندران میزیستند و تپورها در ناحیه کوهستانی مازندران و آماردها در ناحیه جلگه‌ای از مازندران سکونت داشتند. در سال 176 قبل از میلاد فرهاد اول اشکانی قوم آمارد را به ناحیه خاراکس کوچاند و تمام تپورها را ناحیه مازندران را فرو گرفتند و تمام ولایت به اسم ایشان تپورستان نامیده شد. هرودوت همونطوری که گفتیم از قبیله مارد در کنار دایی‌ها، دروپیک‌ها و ساگارتی‌ها به عنوان پارس‌های کوچ‌نشین و صحراگرد یاد کرده. هرودوت در کتاب هیستوریای در زمینه پرداخت‌های ساتراپ‌های امپراتوری هخامنشی به داریوش از مردمان موشی، تیبارین یا همون تپور، ماکرون، موزیکان و مار یا همون آمارد در ساتراپ 19 نام برده. ما در مورد تمدن مارلی که به آماردها مربوط میشه قبلا ویدیویی ساختیم. پلینیوس مورخ یونانی محل آماردها رو قسمت شرقی مارگانیا شناسایی کرده. لازم به ذکر که بگیم ویدیوی تپورها رو هم قبلا براتون ساختیم. استرابون از اقوام آمارد در کنار اقوام تپوری کادوسی که ویدیوی کادوسی ها رو هم ساختیم به عنوان اقوام کوهستان نشین در شمال کشور یاد میکنه. استرابون مینویسه تمام مناطق این کشور به استثنای بخشی به سمت شمال که کوهستانی و ناهموار و سرد است و محل زندگی کوهنشینانی به نام کادوسی و آماردی و تپوری و سایر مردمان دیگر است حاصلخیزه. استرابون اقوام ساکن در حاشیه جنوبی دریای خزر و غرب هیرکانی را بدین گونه نام می‌برند. تپورها بین هیرکانی‌ها و آریایی‌ها زندگی می‌کنند و در یک مدار در اطراف دریا و پس از هیرکانی‌ها آماردی‌ها و آنارکیه و کادوسی‌ها و آلبانی‌ها و کاسپی‌ها و ویتی‌ها و شماری دیگر از مردمان تا جایی که به سکاها می‌رسیم و از سوی دیگر به سرزمین هیرکانی دربک‌ها هستند. استرابون گروهی از ماردی را ساکن زاگروس مرکزی در نزدیکی قوم پارس، الیمایی، کاسایی، اوکسی و شوشی می‌داند.
و می نویسد در آنجا 4 قوم راهزن وجود داشت و پس از پارسیان ماردی ها قرار داشتند و اوکسی ها، الیمایی ها و پس از ماردی ها و شوشی ها و کاسایی ها، پس از مات ها و با آنکه هر 4 قوم از شاهان باج می گرفتن، آنگاه که شاه از اکباتانا یعنی همدان عازم بابل می شد، می بایست برای کاسایی ها هدایایی بفرستد. بطلیموس با آمارتا در کنار قوم آناریاکه اشاره می کند. ایزیدور خاراکسی به اقوام آمارت در رشته کوه البرز اشاره می کند که در زمان فرهاد اشکانی به خاراکس یعنی گرمسار کوچانده شدند. ایزیدور خاراکسی می نویسه ماردی ها مردم فقیری در رشته کوه های البرز بودند که فرهاد اول آنها را شکست داد و آنها را مطیع خود ساخت. فرهاد اول ماردی ها را در خاراکس اسکان داد. پومنیوس ملا قلمرو آماردی ها را در نزدیکی خلیج سکایی در شرق دریای کاسپیان و جنوب مصب آمودریا تعیین کرده. در زمان هخامنشیان آریان مورخ یونانی به ماردهای زاگروس در سپاه هخامنشی اشاره کرده. این گروه از ماردها به عنوان تیرانداز در نبرد گوگمل حضور داشتند. آریان مورخ یونانی ترکیب سپاه هخامنشی در جنگ گومل را چنین آورده: باختری ها، سغدی ها و هندی های مجاور باختر به فرماندهی بسوس والی باختر بودند. ساک ها که از سکه های آسیایی و مستقلن ولی متحد داریوشن و تحت فرماندهی ماباسس هستند. هندی های کوهستان تحت فرماندهی برساید والی رخج بودند. سوارهای پارتی، هیرکانی و تپوری تحت فرماندهی فراتافرن بودند. مادی ها، کادوسی ها و سکه ها تحت فرماندهی آتروپات بودند. سکنه دریای سرخ را اورونتوباد و آریوبرزن و اوکسینس اداره می کردند. بر شوشی ها و اوکسیان اوگزاتر پسر اوبولیاتس ریاست داشت و بر بابلی ها سیتاکیان و بر کاریان بوپار ریاست داشت. ارمنی ها به سرداری اورونت و میسورتس بودند و کاپادوکی ها به سرداری آریا ارسس و سلسوریان و بین النهرینی ها به فرماندهی مازه والی بابل بودند. آریان در مورد آرایش جنگی چنین آورده: در جناح چپ سوار نظام غربی و دهایی و رخجی صف بسته بودند و نزدیک آن سوار نظام و پیاده نظام پارسی که با هم مخلوط بودند بودند. در جناح راست سلسوریان، اهالی میان رودان، مادی، پارتی، سکایی و پس از آنها تپوری و هیرکانی ایستاده بودند. در قلب داریوش با تمام خانواده و نجبای ایران قرار گرفته بود و هندی ها و کاریان و آناپاست ها و تیراندازان آماردی بودند که در اطراف او بودند. در زمان تپور با اسکندر کوین کورس می نویسد در همسایگی هیرکانیا مردمی می زیستند که موسوم به مارت ها بودند. اینها حاضر نشدند رسولانی نزد اسکندر فرستاده و تمکین کنند. این قضیه بسیار به اسکندر گران آمده. گفت خیلی عجیب و غریب است که یک مش مارت نمی خواهند ما را فاتح بدانند. پس از آن از قشون خود عده ای از سپاهیان زبده برداشته و قصد مارت ها حرکت کرد و در تلیعه صبح مقابل آنها پدید آمد. مارت ها بلندی ها را اشغال کرده بودند و اسکندر پس از جنگ آنها از موقعشان براند. پس از این احوال آنها به داخل مملکت خود عقب نشستند و دهات همجوار به دست مقدونی ها افتاد. ولی پس از آن حرکت قشون مقدونی که درون ولایت ها دوچار مشکل گردید، توزیع آنچه در جنگل های وسیع و کوه های بلند در اینجا بود و بومی های جلگه را با هم با استحکاماتی سد کرده بود. کوین کورس این استحکامات را چنین شرح میده: تپورها مخصوصا به عمد درختان را خیلی نزدیک به هم کاشتند. پس از آنکه این درختها قدری رشد و نمو کردند، مارتها جوانه های درختان را با خاک در دست فرو می‌بردند و هر یک از جوانه های گندم را به دیگری گره می‌زدند. ولی تپورها نمی‌گذارند جوانه ها به طور کامل بروند، بلکه آنها را به هم نزدیک کرده گره می‌زنند و بعد این ترکه دارای برگ‌های ضخیم می‌گردد، تمام این زمین را فرو می‌گیرد. بدین ترتیب از جوانه ها و شاخ و برگ‌های آنها دامی مانند تور ایجاد می‌کند و تمام راه را مسدود می‌کند. برای حرکت قشون اسکندر چاره‌ای جز استعمال تبر نبود، ولی آن هم در مقابل سختی درختان که از گره‌های زیاد و شاخه‌های در هم تویده حاصل شده بود به کار نمی‌آمد. از طرف دیگر تپورها در پناه استحکامات خود به مقدونی‌ها باران تیر می‌باریدند. بالاخره اسکندر امر کرد که این جنگل‌ها را از هر طرف احاطه کنند و اگر روزنه‌ای یافتند حمله ببرند. مقدونی‌ها چنین کردند و چون محل را نمی‌شناختند، اغلب مقدونی‌ها راه را گم می‌کردند. در این احوال تپورها اسب اسکندر را که بوسیفال نام داشت رو بودند. اسکندر چون این اسب را خیلی دوست داشت و در خشم فرو رفت، جارچی فرستاد، تهدید کرد که اگر اسب او را پس ندهند به حدی امان نخواهد داد. پس از این تپورها اسب او را رد کردند. با وجود اینکه اسکندر امر کرد درختان را بیاندازند، از کوه خاک آورده و روی جوانه ها و شاخ و برگ ها بریزند. مقدونی ها به اجرای امر اسکندر پرداختند و تپورها چون دیدن استحکامات آنها بدین ترتیب خراب خواهد شد، فرستاده فرستادن و تمکین کردند. پس از آن اسکندر
فرادات را حاکم آنها قرار داده و به اردوی خود برگشت. فرادات حاکم تپورهای بخش شمالی تپورستان یعنی دشت هامون بود که با اسکندر مصالحه نمود و تپورهای بخش جنوبی تپورستان، کوهپایه و کوهستان فرمانروای دیگری داشتند که حاضر به مصالحه با اسکندر نبودند و در نهایت فرادات بر سرزمین تپورستان، کوهستان و آمار دست یافت. این نقشه‌های تپوری‌ها حتی در زمان حمله اعراب هم موثر بود، چون تپورستان یا همون تبرستان چیزی حدود 300 سال و شاید بیشتر تصرف نشد. آریان می نویسه اسکندر با هپا سیپت ها و تیراندازان آگریانی و دسته های سنوس و آمینتاس و کمانداران سواره و نیمه از سواره نظام به ولایت مارد رفته و از اسرای زیادی رو گرفت و اکثرا اشخاصی رو که جنگ کرده بودن کشت، چون محل های این مردم سخت و به علاوه این ولایت فقیره. هیچ مرد جنگی قبل از اسکندر به اینجا نیامده. فاتح ناگهان از ولایت اونها گذشت و قبل از اینکه متوجه بشه بر اونها تاخت. این مردم به جاهای سخت و کوه ها پناه بردن و اسکندر در آنجا بر مارد هم فایق اومد و پیروز شد. ماردها فرستاده فرستادن و مطیع اسکندر شدند. اسکندر ولایت ماردها رو به تپورستان که والی فرادات بود ضمیمه کرد. فرادات فرمانده قوم تپور در نبرد هخامنشیان و یونانیان و همچنین والی تپورستان در عهد خشایارشاه و اسکندر مقدونی میباشد. به گزارش لوسیوس فلاویوس آریان گزفون مورخ یونانی، زمانی که اسکندر به ولایت هیرکانیا رفت قشون خود را سه قسمت کرد. قسمتی که از همه زیادتر بود با خود به زاداکرات برد و قسمت دیگر را با کراتر به مملکت تپورها یعنی تپورهای ساکن در هیرکانیا برد و قسمت سوم را به سرداری آریاگیوس مأمور کرد که با بار و بنه و خارجی‌ها حرکت کند. پس از اینکه اسکندر از مقابر هیرکانیا گذشت وارد زاکرات شد و در اینجا به کراتر به او رسید. در این هنگام ارتباز با سه پسر خود که نامشان سوفن، آریوبرزن و آرسان بود نزد اسکندر آمد. فرادات فرمانده تپورها و نمایندگان یونانی اجیر هم با هم گرد هم آمدند. اسکندر ارتباز را به احترام پذیرفت و فرادات را فرمانده تپور و والی تپورستان کرد. پس از آنکه اسکندر وارد شهر آروس شد و کراتر ایگیسوس را در اینجا یافت، آنها فرادات حاکم تپور را همراه آورده بودند. اسکندر این اسیر را خوب پذیرفت و پس از آنکه مناپیس را که در زمان اوخوس فرار کرده بود به دربار فیلیپ پناهنده شده بود والی هیرکانیا کرد و فرادات را به حکومت تپورستان نشاند. در دوران اسکندر مقدونی سرزمین آمارد به سرزمین تپور ضمیمه گشت. تیرداد اشکانی، دومین پادشاه اشکانی، هیرکانیا و کومس و کناره های جنوبی دریای خزر که مملکت اقوام تپوری بود را به تصرف خودش درآورد و پایتخت خود را به شهر سلوکی صد دروازه در ناحیه کومس انتقال داد. تیرداد اشکانی در سال 221 پیش از میلاد درگذشت و ارشک دوم به پادشاهی رسید و قلمروی پارتیان تا سال 209 قبل از میلاد تا همدان در ماد می‌رسید. سرزمین تپوری در زمان ارشک دوم مورد حمله آنتیخوس سوم قرار گرفت. آنتیخوس سوم در عین اینکه با پایداری سختی مواجه بود به سرزمین تپوری در البرز تاخت و هیرکانیا را نیز به تصرف خود درآورد و با ارشک دوم پیمان یگانگی بست. در این دوره پادشاهی اشکانی با وجود اینکه با فتوحات سلوکیان محدود و کوچک شده بود ولی برپا ماند و پس از آنکه با تاخت و تازهای دولت یونانی بلخ بار دیگر قلمرو شاهنشاهی اشکانیان کوچکتر شد و پس از مرگ ارشک دوم در سال 191 قبل از میلاد فریاپت شاه شد و دو پسر به نامهای فرهاد و مهرداد داشت که فرزند بزرگتر فرهاد شاه شد. در این دوره آنتیخوس سوم در جنگ با روم شکست خورده بود و در دفاع از قلمروی خود ناتوان شده بود. فرهاد اول بر آماردیان و دیگر اقوام ساکن رشته کوههای البرز تاخت و سرزمین تپوری و هیرکانیا و دیگر نواحی را به تصرف خودش درآورد و مرز پارت را تا مغرب در بند خزر کشوند و آماردیان را به شهر خاراکس یا همون خار کوچ داد. پس از فرهاد قدرت به برادرش مهرداد یکم رسید. در این دوره سرزمین تپوری مدتی تحت تسلط اوکراتید حاکم دولت یونانی بلخ درآمد، ولی مهرداد یکم در سال 160 قبل از میلاد سرزمین تپوریه رو بار دیگه به تصرف خودش درآورد. سرزمین تپوریه تا زمان بلاش یکم تحت سیطره اشکانیان باقی موند، ولی تا زمان بلاش اول سرزمین تپوریه و دیگر نواحی جنوبی دریای خزر مورد حمله و تاخت و تاز آلان‌ها قرار گرفت. ویدیو آلان‌ها رو ما قبلا ساختیم و حتی آلان‌ها از جنوب دریای خزر و سرزمین تپوریه گذشته و به این طرف و آن طرف رود ارس در حال تاخت و تاز بودند، ولی به نظر می‌رسید بلاش تونست کنترل سرزمین تپوریه رو در دست بگیره، به طوری که در اواخر عهد اشکانیان خاندان گشنفشاهی گرشاهی بر ولایت تپوریه حکم می‌روندند و حتی در دوران شاهنشاهی ساسانی قلمروی خودشون تا گیلان گسترش دادند. به اعتقاد دیاکونوف آماردها در نواحی کوهستانی شمال شرق می‌زیستند و در دو منطقه کناره‌های دریای خزر و سرزمین پارت سکونت داشتند. به گفته مجتبا مینوی قوم آمارد و قوم تپوری در سرزمین مازندران می‌زیستند و تپورها در ناحیه کوهستانی مازندران و آمارد در ناحیه جلگه‌ای مازندران سکونت داشتند. به اعتقاد حسن پیرنیا آماردها در منطقه آمل تا تنکابو می‌زیستند. به اعتقاد ابراهیم اصلاح عربانی آماردها در شمال
شمال ایران به ویژه از رودبار تا آمل و در کنارانه سفیدرود زندگی می‌کردند. به اعتقاد اعتماد السلطنه نام مازندران برگرفته از نام قوم مارت میباشد. آمارت‌ها مردم جنگجو و خودسر خودپا بودند. آمارت‌ها به گفته ریچارد فرای، آمیلی کورت و کریستوفر برنور ایرانی بودند. ادوین نوریس، مردم‌شناس و زبان‌شناس بریتانیایی، آمارت‌ها را با داهان و سکاها مربوط می‌دانست و این تیره رو مردمی می‌دونه که از یک ریشه و یک اساس بودند و به زبان‌های شبیه به هم گویش می‌کردند که احتمالاً با زبان سکایی متفق بوده. اسکندر مقدونی پس از دستیابی به سرزمین آمارت، ولایت آمارت رو به تپورستان که والی آن فرادات فرمانده قوم تپور بود ضمیمه کرد. آمارت‌ها یا مردی‌ها که نواحی اطراف آمل می‌زیستند، با تپورهایی که از پارت کوچانه شده بودند آمیخته شدند. نام شهر امروزی آمل به اون کسایی که در اونجا زندگی میکنن گسترده برمیگرده و به آمارت برمیگرده. همچنین آنکه دو عامل، یکی در مازندران و دیگری در گسترده آمودریا در آمل خراسان یعنی زم جای داشتن. در دوران اشکانیان فرهاد اول پادشاه اشکانی در حدود سال 176 میلادی قوم آمارت رو تحت انقیاد خودش درآورد و آنان رو به خاراکس همون گرمسار کوچ داد و تیره ای از تپورها رو در خاک آمارت کوچانید و تپورها در نواحی باختری جایگزین آمارت شدند. ایزیدور خاراکسی مورخ یونانی ذکر میکنه که آمارتها در زمان فرهاد اول به منطقه خاراکس کوچانه شدند. نام‌های آمل، آمودریا از آمارت گرفته شده. یونانی‌ها از زمان سفر اکتشافی پاتروکلس، سردار سلوکی به رودخانه سفیدرود یعنی آماردوس رفتند. زمانی که آمارت با اسکندر مقدونی جنگید و به زمانی به دست فرهاد یکم به سوی قفقاز پارس و آذربایجان کوچانده شد. از بازمانده برجسته تاریخی ایران که با مردم آمارت پیوند داره، تپه مارلیک که ویدیوشو ساختیم و تخت سنگ‌های هرازرود هستن و هنر پیشرفته سفالگری و زرگری آمارت‌ها در آنجا میتوان دید. ویکتور لانگوان نوشته که مورخین ارمنی را جمع کرده و میگی مادیها را به زبان ارمنی مار میگفتند. یحیی زکا در کتاب کاروند کسروی آورده اما آماردان با ماردان در زمان لشکرکشی اسکندر مقدونی به ایران این تیره در مازندران نشیمن میداشتند و آن هنگام هنوز تپوران به آنجا نیامده بودند، ولی سپس چنان که از گفته های استرابو پیداست در آذربایجان و ارمنستان و پارس و جاهای دیگر پراکنده شدند. ایکور دیاکونوف نام مردم آمارت را آمرد یا آماردوس میآورد و میگوید گسترده کوهستانی در جنوب شرقی ارس و بخش‌های نزدیک سفیدرود که به دست کادوسیان و کاسپیان بوده فرمان و بردار ماد نشده و بخشی از سرزمین آنان نبوده. ابراهیم پور داوود می‌نویسه آمیانوس در حدود 360 میلادی کتاب خود را نوشت و وی چند تن دیگر را در ته جغرافی و تاریخ روزگار هخامنشی و اسکندر و سلوکی و اشکانیان و ساسانیان از قومی به نام مردوی یا آمردی یاد می‌کنه که در سواحل دریای کاسپیان می‌زیستند و در تیره‌ای از همین مردم در آسیای مرکزی نزدیکی مرو رود جیهون یعنی آمویه به سر می‌بردند. در نبرد گلگمل همونطور که گفتیم در گرداگرد داریوش سوم و همه خانواده و بزرگان هخامنشی او جنگاوران هندی، کاری، آناپاسد و آماردی بودند. نیروی جنگندگی آمارت‌ها همچنین در نبرد ترموپیل و دیگر نبردها با سارت‌ها و نیروهای بابل دیده می‌شود. اسکندر مقدونی به سرزمین‌های آمارت لشکر کشید و بر آمارت‌ها پیروز شد و آنان را تحت فرماندهی ساتراپ تپور به نام فرادات قرار داد. آمارت‌ها و تپورها بعدها به جز ساتراپ پارت درآمدند و فرهاد اول پادشاه اشکانی در حدود 176 قبل از میلاد آمارت‌ها را تحت انقیاد خود درآورد و آنان را به گرمسار کوچانید.